خوين قوق تيار برای سامانات تيت برای پیکنیک چیز است کیک او vegetable goose चावल donut और salada Agreed investigation. لا شما قد نه برو سیست شما آنلاین رفتو ماین نمونن؟ نه او خبر چیه؟ مو ایل زویا بده مو هیت ویف کسته هیت ویف میکنه مو هیت ویف ازو کسته ورم تمتمه نالی طرف شتوخی طرف سه معلوم میکنه طرف آتیش توخی نالی اوریجینال ساینسی مایند انزنا ہے خبر کہ فل بیسک سوالان رزگو مگه تا خبر نمیتا 5 ساله رو اون ساینتیست و جینیس هم کلی شما نانور معاشره و نرمک شما سوال نگی غلط ہے سوال نگی د غلط ہے تر کنه از واس کلو غلط درست نه و ناس دسته داوت کدو شروع نه خود از اول کی ریزه چک اونای نمیفهمه که شرم چیزه غلط چیزه صحیح چیزه هر چیز که در ذهن شما بس پرسان نه بس دمی چیز خود یهودیا بسیار مکمه اولادای همون سنبال نه اونا همون تربیت نه اونا نه همون اسلامی تربیت نه اصلی چه اونا پیش مسئله از نه ترسته که اونا اونو چیزار انکریج نه مطلب تو سوال پرسان کنو بس مطلب یہ ڈیپینڈ ہے کہ مطلب تو چی رنگ چی ٹائپ یہودی ہستے ہو مطلب یہودی ہم کشو نے کلاس انال مثلا من ایک کبوڈ سسٹم کے درا کہ مطلب اونای که از مشرقی سیر یوروپ کے ماده ہو مثلا خاص طور پر از چیزا کسته از ناچر که من جو کمونیزم والا سیستم ماده ام کبوڈ سیستم از ناکس حساب کنو که رنگی چیزا وریه حساب کنو که مطلب یک اجتماعی فارم ہو کمیون کے مونارم یک اجتماعی was mane commune ke sta una chikar na ki ek bare aulad thai reza full alayda section dar har kas aulad ke sta kade ka roz ek ghanta 2 ghanta और बाकी के sta una ek jai ki mora ek jai ki khaum ek jai ki chizana bas pura community una ke sta संभालना चीजें तो खना अंत sensi اجتماعي ke sta full alayda bro dar مشه yana lazmo to مثلا نفسه آدیو رم میگره نه دیگه آنی آدیو کپچر نه چیز کی گفتی باز آقای عبدالله تو منی ریکارد مای منی هیستری مای که آقای عبدالله دفعه که مو که باربیکیو نی منی پروگرام از تمام زیاد کنتریبیوشن کار آقای عبدالله ندی اگه نه باشه مو اگه نه باشه مو معلوم نمیخوام ما هم باشم دیگه در خورده است دیگه اکسپرتیز آقای عبدالله که مو انجوای نه تشکر آقای عبدالله یک جهان که است در دفعه که است این پروگرام از آقای عدی نه رومان آقای عدی که است زحمت کشته نام مرینیت کرده یک جای کرده جمع کرده